امروز سفری داریم همراه با یک زیستشناس متخصص در گلسنگ شناسی از جنوب تا شمال تهران. سفر ما از میدان راهن شروع می شود. به دنبال موجود زنده‌ای هستیم به نام گلسنگ. گلسنگ ها موجودات بسیار حساس به آلودگی هوا هستند. اینا از یک شریک قارچی و یک شریک جلبکی به وجود میان. توی میدان راهن میشه هنوز اثری از گلسنگ ها دید؟ تنها چیزی که دیده میشه بیشتر جلبک ها هستند که علت رطوبت موجود در پای درخت تونستن روش بکنن و این نشون میده که اصلا کلن در اینجا یه بیابان گلسنگی تشکیل شده. گلسنگ ها از سال 1860 به عنوان شاخص بالقوه آلودگی هوا در اروپا مورد تایید قرار گرفتند. ما نزدیک پارک سایه هستیم، محلی که شاید شرایط مناسب را برای رشد گلسنگ ها داره، اما به علت آلودگی هوا و به خصوص دود اتوبوس های اینا در اینجا اصلا این امکان هنوز فراهم نشده. یکی از افتخارات مسئولان شهری در کشورهای پیشرفته بازگردوندن گلسنگ ها به شهره. اگر شرایط مناسب باشد گلسنگ ها تا 4000 سال عمر می کنند. به میدان تجریش رسیدیم، آخر خط این مسیر. دستگاه ها نشان می دهد امروز هوا سالم است، اما از گلسنگ خبری نیست. خیابان دربند، یکیش خاکستری یکیش درد، نگاه کن گونه هایی رو داریم میبینیم. به نظر میرسه که این هم داره از بین میره. بله طبیعتا این هم با افزایش حجم آلودگی هوا از بین خواهند رفت. میتونن به عنوان مقاومترین گلسنگ ها در حال حاضر به آلودگی در شهر تهران مطرح باشن. ما اگه موفق شدیم اینها رو به جنوب شهر مهاجرت بدیم، اون موقع میتونیم بگیم که آلودگی هوای تهران کاهش پیدا کرد. گلسنگ ها از شهر چنارها مهاجرت کردند، همانطور که جریمه ماشین های دودزا، بارونگی هوا، تعطیلی مدارس برای آلودگی و استانداردسازی ماشین ها ماه هاست به فراموشی سپرده شدند.